نمرات در فاز اول قسمت بی پروژه کابل جدید. آغاز توزیع نمرات در پروژه فاز اول قسمت B و همچنین اونجا کار جریان دارد. قسمت بخش دوم یا گزینه دوم طوری است که یک کمپانی چینایی است، ممکن است که قرارداد کنه دولت با کمپانی چینایی که این گزینه مثبت است که میتونه یک کاری بسیار خوبی باشه. تعداد از وطندارای ما میپرسن میگن که ما تشویش ما به این است اگر ما امو نمره را که گرفتیم آبادی نکنیم تو عامیانه بگویم میگن که از دست ما میره. ساحاتی که امین نمرات 2 بسوه‌ای، 3 بسوه‌ای و همچنان 5 بسوه‌ای است، اینمی ساحات را در بر میگیره و شما اینا میبینین که بیاین مکم پیشتر برم. هفته میشه که خط اندازی ساحه شروع شد و آمادگی داریم که حدود 1000 نمره توزیع کنیم در این هفته و یک بخش 300 نمره از این ارتباط میگیره به توزیعات جدید که البته اونم روی یک کاتگوری خاصی تنظیم شده و 600 الی 700 نمره کسایی که قبلا از سابقه نمرات خریداری کردن. و آغاز به کسایی که باید کار شروع بکنن حداقل گفتین یک 4 دیواری خوب بکنن، برشان کدام وقت مشخص در نظر گرفته شده یا نه؟ یک ماه برشان وقت میده شرکت که اینا با مجردی که نمرات خود تسلیم میشوند اینا باید کار آغاز بکنن. اگر تا یک ماه کار آغاز نکنن مقررات شرکت طوری است که نمراتشان به بخش دیگه انتقال میکنه. یعنی به نام یاد خدا وطندارای عزیز سلام، وقتتان بخیر باشه. امیدوار هستم که خوب باشین، روزگار بخیر بگذره. شما بیننده چینل خودتان، چینل کابل شو هستین. عزیزای دل، ما در فاز اول قسمت بی پروژه کابل جدید هستم که اینجا کار خط اندازی تمام شده و به خیری خوشخبری را براتان دارم که توزیع نمرات آغاز میشه و خبرهای بسیار زیاد خوش داریم در رابطه به فاز اول قسمت بی پروژه کابل جدید. میریم صحبت می داشته باشیم با مسئولین این پروژه. پس برنامه را عزیزای دل از دست نتین و تا اخیر ما را بیننده باشین. خب وطنای عزیز، رئیس اینجا در کنار ما هستن، صحبت ها را همراهشان آغاز کنیم. سلام، وقتتان بخیر. سلامت باشین، لطف کردین. خوب هستین ان شاء الله؟ شما زنده باشین. تشکر. گرچه وطندارای ما با شما معرفت دارن، بازم از شما یک معرفی می داشته باشین. سید عبدالمقدم امین، رئیس شرکت خاور و توسعه دهنده کابل جدید. بسیار خوب. آغاز محترم، بیاین که صحبت ها را از اینجا آغاز کنیم. کارا چطور فعلا پیش میره در کابل جدید؟ بعد از افتتاح که طبعا گزارش‌های متنوعی در مقاطع مختلف
به سهم هموطنان ما رسانده شد، ولی ساحه روز به روز، هفته به هفته، ماه به ماه شما تشریف میبرین تغییر کرده میره و خوشبختانه هیچ سکتگی را ما تا به الان در کار ندیدیم و همزمان امارت اسلامی هم بزرگترین حامی این پروژه است و اعتماد مردم هم روز به روز بالا میره و مشتریان و متقاضیان هم در حوزه های مختلف کاری، چه کسایی که در خارج از کشور هستند و چه کسایی که در داخل از کشور هستند، روز به روز افزایش پیدا میکنن و سرمایه گذارای داخلی و خارجی هم خوشبختانه که تعدادشان خیلی زیاد شده و یعنی به صورت کل اگر ما یک تصویری بخوایم به جامعه مستند داده باشیم، اعتماد مردم در حوزه در سطح ملی و بین المللی در رابطه با این پروژه است. آقا صاحب، در این اواخر هم اعتبار کابل جدید بسیار بالا رفت بین مردم. این دلیلش چی است؟ و ما شبانه روزی کار میکنیم و کار کم و یا زیادی باشه گزارش به مراجع دولتی و همچنان به سهم هموطنان میرسونیم و شما میبینین که الان نمیتونیم بگیم که یک تبلیغات خشک داریم، به این معنا که همزمان همه مردم امروز دسترسی دارن، حتی کسایی که حضورا نمیتونن بیان از طریق تکنولوژی خیلی به راحتی ساحه کار اینا مشاهده میکنن و اینها هر کدامی از باعث میشه که اعتماد مردم بالا بره. و در بخش دوم شما میبینید که کارهای کلان اقتصادی وابسته است به بخش امنیتی و نهایتاً سیاسی. افتتاح پروژه تاپی هم که به عنوان بزرگترین بافت اقتصادی منطقه‌ای را شکل میده که امنیت و سیاست دنبال خودش میچرخانه، بالای اتومات بالای پروژه های اقتصادی در جاهای دیگه تاثیر میگذاره و خوشبینی ها که شما میبینید نشست شورای امنیت سازمان ملل متحد پیرامون حوزه افغانستان که دورنمای افغانستان حدوداً خوب توصیف کردن، هر یک کدام از اینا به نوبه خود میتونه تاثیر مثبتی برای حوزه اقتصادی افغانستان داشته باشه، ولی در نهایت ما عملاً چیزی که وقفه به وقفه به هموطنان خویش گفتیم یکی پی دیگر عملاً کار میکنیم بالای. بسیار خوب. آقا صاحب، سر از این صحبت کنیم. آغاز توزیع نمرات در پروژه فاز اول قسمت ب و همچنین اونجا کار جریان دارد. بله، قسمت اول قسمی که شما میبینین طبعا که شما تصویری به همشهریانمون در بیرون و داخل ویره پخش میکنین و حدود تقریبا 2 هفته میشه که خط اندازی ساحه شروع شد و آمادگی داریم که حدود 1000 نمره توزیع کنیم در این هفته و یک بخش 300 نمره از این ارتباط میگیره و توزیعات جدید که البته اونم روی یک کاتگوری خاصی تنظیم شده و 600 الی 700 نمره کسایی که قبلا از سابقا نمرات خریداری کردن با اونها توزیع میکنیم و برنامه است که اینها با مجردی که نمرات خود میگیرن باید نمرات خود ایمار بکنن، حداقل 4 دیوالی داشته باشن مطابق نقشه‌ای که شرکت براشون میده. بسیار خوب. آقا صاحب، 1000 نمره را که گفتین شما توزیع می داشته باشین، البته در 2 هفته آینده بخیر، اینا به کیا تسلیم میشه و چی شرایط باید داشته باشن؟ یک اشاره کردم که 300 نمره از توزیعاتی است که بعد از افتتاح کابل جدید نمرات رزرو کردن به اینا داده میشه و 700 چیزی کم یا زیاد به کسایی که قبلا نمرات رزرو کردن و در همین جای قبلا اینجا نمرات رزرو کردن. اینا شامل 2 بسوه‌ای، 3 بسوه‌ای و یا همچنان ساعات تجارتی هم هست؟ بیشتر 3 بسوه‌ای است و در خودشان 2 بسوه‌ای هم داریم، 1 نیم بسوه‌ای هم هست و ساعات تجارتی هم خط اندازی دارن که اونها کسایی هم که خریداری کردن همزمان باید کار بالای از اونها شروع بکنن. و آقا صاحب، کسایی که باید کار شروع بکنن حداقل گفتین 1 4 دیواری خوب بکنن، براشون کدام وقت مشخص در نظر گرفته شده یا نه؟ یک ماه براشون وقت میده شرکت که اینا با مجردی که نمرات خود تسلیم میشوند اینا باید کار آغاز بکنن. اگر تا 1 ماه کار آغاز نکنن مقررات شرکت طوری است که نمراتشان بخش دیگه انتقال میکنه، یعنی نه اینکه مسترد شوه یا اینکه خدای نخواسته اونا از حقشون محروم شوند، و قسم نیست یک قسمت دیگه. اما
قسمت دیگه میگیم به این معنی نیست که قسمت دیگه یک جای عقب مانده است. کابل جدید تابع ماستر پلان عمومی هست، شما هر طرفش که برین و همین امتیازات شهروندی در اونجا طراحی شده و هر نوع امتیازات میتونن دسترسی پیدا کنن. آقا صاحب، تعداد از وطندارای ما میپرسن، میگن که ما تشویش ما به این است اگر ما امو نمره را که گرفتیم آبادی نکنیم تو عامیانه بگویم، میگن که او از دست ما میره. نه، این من اشاره کردم که به هیچ صورت از دستشان نمیره، ولی در نهایت اگر بی تفاوت باشه نمراتشان به قسمت بعدی انتقال میکنه که او جاشون محفوظ است. شاید هم قسمت بعدی که میگیم او بهتر از قسمتی است که الان برشان توضیح میکنیم. مکان از دست میتن، مکان دیگه مکان دیگه همه جا اینمی امتیازات خدمتتون عرض کردیم که مکاتب، مساجد، بالاخره ساحای تفریحی، ورزشی، تحصیلی، در مجموع در تمام ساحات یکسان طراحی شده. بله. و آقا صاحب، یک موضوع دیگر رو اینجا یادآور شیم، موضوعاتی که جریان داشت، مثلا سرک کابل بگرام و اونا فعلا کارایش در جریان است یا خیر؟ سرک کابل بگرام طرحش کاملا نهایی شده که در صحبت‌های قبلی هم خدمتتون عرض کرده بودم. 3 تا گزینه روی دست است که چی قسم کار صورت بگیره و قرارداد صورت بگیره. یک گزینه است که دولت خودش آماده است که سرک کابل بگرام خودش بسازه و تا جایی که اطلاعاتی که ما داریم و وزارت مالیه را سپورت میکنه. قسمت بخش دوم یا گزینه دوم طوری است که یک کمپانی چینایی است، ممکن است که قرارداد کنه دولت با کمپانی چینایی که این گزینه مثبت است که میتونه یک کاری بسیار خوبی باشه. و اگر این دو گزینه کارشان معطل شد و همزمان شروع نشد و شرکت خاور آماده است که چون با کمپانی‌های داخلی و خارجی روابطی که داریم آماده است که و شرکت کابل بگرام قرارداد کنه و همزمان شروع بکنه. یعنی شما میبینید که آبی پنجشیر عملا کارش آغاز شده و موضوع برق هم بسیار جدی است. تصفیه ملکیت هایی که پی دیگر روش کمیسیون های مختلف کار میکنه. این از هر طرفی که شما میبینین کابل جدید یا شهر جدید کابل در مو استقامت های پیشرفت خودش روان است. آغاز خود پروژه کابل جدید چی منفعت داره به کشور ما؟ اولا یک طرح جدید شهرسازی است. این یک پروژه مقطعی نیست یا یک پروژه که یک ساحه کوچک باشه مثل شهر کاوری. این یک شهر است. اولین پروژه است که پروژه شهرسازی در کل کشور شما در قرنهای مختلف و امروز میبینید. شما الان میبینید که در کابلی که عملا ما شما قرار داریم بحث کانالیزاسیون یک مسئله بسیار کلان است. سرک‌ها یک مسئله بسیار بزرگی است. آب یک مسئله است، گاز کشی یک مسئله است. هر یک کدام از یک مشکلاتی که چون این طرح شهر نبوده، پروژه به پروژه پیش رفته. اما کابل جدید از ساحه 370,000 جریب زمین تابع یک نقشه است. یعنی هیچ کسی نمیتونه از این نقشه بیرون کار کنه. حالا جاهای غیر قانونی کار شده، تا اونجا که قانون میرسه خود به خود ساحه را تخلیه میکنه، وارد سیستم میشه. از این لحاظ فکر میکنم که این در سطح کل یک پروژه بسیار کلان زیربنایی است در حوزه تهیه مسکن، اشتغال زایی و پیشرفت اقتصاد و روابط با اقتصادهای منطقه. مطمئن هستم که این بزرگترین منافع را به مردم ما حتی در سراسر کشور داره. می داشته باشه. آقا صاحب، از شما بسیار تشکر. شما سلامت باشین. اگر صحبت باقی مانده باشه درباره این پروژه بزرگ کشور ما بفرمایید. صحبت خاصی نداریم، ولی بازم ما طبق معمول ما به تمام هموطنان ما که در داخل و بیرون قرار دارن اینا مستقیم میتونن با ما دسترسی پیدا کنن. از طریق سایت شرکت میتونن عملا خودشان وارد معامله شوند. خب هر پروژه‌ای که شروع میشه گروه های مافیایی هم اتومات در بدنه ازی فعالیت میکنن. نشه که خدای نخواسته اینها را به اعتماد بسازن یا به شکلی معامله کنن که شرکت در جریان نباشه. شعبات شرکت، دفاتر شرکت در داخل و خارج، آدرس های الکترونیکی در خدمت هموطنان ما قرار داره و میتونن که اینا مستقیما در تماس باشن. و از لحاظ دیگه و شرکت آمادگی داره که کارهای خود روزانه، ماهانه، هفتهوار در سایت پخش کنه و تا اینکه عملا مردم در جریان کار ما قرار داشته باشه. بسیار تشکر از شما. سلامت باشید. لطف کردید. سلامت باشید.
وطندارای عزیز، ما در پروژه اول فاز بی هستم و قسمی که ما صحبت هم داشتیم اینجا کار امی سرک فعلا جریان داره و این قسمت هایی را که شما میبینین فعلا در تصویر امو ساحات است که از اینجا امو نمرات توزیع میشه. شما فعلا در تصویر میبینین کارها اینجا جریان داره و یک موضوع دیگه هم که یادآور شدن اوی ده کسایی که فکر میکنن اگر آبادی زودتر نکنن امو نمرهشان یا امو زمینشان از دستشان میرن. نخیر، این موضوع نیست، فقط مکانش تغییر میکنه، امو ساحه تغییر میکنه و ساحه دیگه را برشان مد نظر میگیرن. بیاید ما بریم بازم تصاویر می داشته باشیم و برنامه را از دست ندین عزیزان. هموطنان عزیز، این قسمت را که شما میبینین که فیته گرفته شده، کمیال شما تصویرش را بیننده هستین، جایی است که پارک، مکتب، کودکستان اینجا ساخته میشه و مکمل امی 4 طرفش دور و دورش فیته گرفته شده. همچنان مثل که قبلا گفتیم زمین هایی که 5 بسویی است به او سمت است، قسمت 3 بسویی به این سمت است، 1.5 بسویی هم اینجا و 2 بسویی ما هم اینی طرف است که شما میبینین فعلا به تصویر. و این خط اندازی هم که شده، قسم پیشتر هم گفتیم بعد از این خط اندازی انشالله بخیر توزیع نمرات آغاز میشه. خب وطندارای عزیز، ما آمدیم کم بالاتر و ساحاتی که امین نمرات 2 بسویی، 3 بسویی و همچنان 5 بسویی است، اینمی ساحات را در بر میگیره و شما اینم میبینین که بیاین مکم پیشتر برم. اینجا هم موضوع خط اندازی که اینمی ساحات است مکمل خط اندازی شده و اینجا کار جریان داره. نمرات بخیر در ظرف 1 الی 2 هفته آینده بخیر نمرات توزیع میشه و مالکین این نمرات میاین اینجا کار آبادی را بخیر آغاز میکنن. خب عزیزای دل، این هم بود معلومات در رابطه به پروژه اول قسمت بی، فاز اول قسمت بی که بر شما ارائه کردیم. انشالله برنامه را تا آخر بیننده بوده باشین. اوید از وطندارای ما که میخواین در کابل جدید زمین خریداری بکنن، شما میتونین شماره واتساپ ما هم که اینجا پایین اسکرین نوشته است، این شماره شما تماس بگیرین، پیام بگذارین، همکارای ما امرای شما همکاری میکنن و بر شما معلوماتی را میکنن. انشالله میتونین که شما زمین خریداری بکنین در کابل جدید. برنامه را ناگزیر هستم اینجا و پایان برسانم. میتونین شما نظریاتتان را بر ما بفرستین. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار شما.